داشتم همینطوری رانندگی میکردم توی اتوبان. بعد یهو اونور رو دیدم که پرچم آمریکاست، باد داره میخوره این ور اونور میشه. یه لحظه یهو به خودم اومدم دیدم حاجی من توی آمریکا، من دارم توی آمریکا رانندگی میکنم، من دارم توی آمریکا زندگی میکنم، تو خیابونا، تو اتوبانای کالیفرنیا من دارم درایو میکنم. بعد همون موقع هم یه آهنگ آمریکایی خیلی احساسی داشت پخش میشد، ناخودآگاه همینطوری اشکم اومد. منی که شب خوابم نمیبرد از تصویرسازی، دیوانه‌وار انقدر آمریکا رو دوست داشتم و الان انقدر ساده اینجام و چقدر ساده من اومدم، چقدر ساده کارم درست شد. و اونجا بود که به قدرت اون بالایه پی بردم و فهمیدم که واقعا ازش بخوام هیچ کاری واسش نداره آمریکا اومدنم. همین.